سلام علیکم برادران عزیز و هموطنان گرامی قدر، خوش آمدید به کانال ما. این یک درس دهم ما انشاءالله امروز شروع می شود. پیش از درس شروع کردن شما را به آمد عید قربان تبریک و مبارکباد گفته از الله مهربان خواهان این هستم که همه ما و شما را توفیق ایمان و عمل کردن عملهای صالح برای ما و شما نصیب فرماید. برادران عزیز، درس ما امروز شروع می شود. درس دهم خیلی درس یعنی ضرور است و خوب گوش بکنین، دفتراتون رو بگیرین، قلماتون رو بگیرین، نوشته بکنین که این درس به مثل درس های پیشتره نیست. این درسی است که باید ما در این درس با قاعده هاش ترکی را بفهمیم. به همون خاطر کمتر این درس دراز است. انسان، کشی، شخص، ایش، کار، شرکت، یک زواد، یک کارخانه را شرکت میگن ترکا، شرکت. مهندس، شوفر، راننده. برادران عزیز، در مهلت طولانی بود که ما برای شما نتونستیم یک نوار دسترس بکنیم، یک نوار صوت بکنیم برای شما بگذاریم. انشاءالله اینا ما کوشش کردیم درس دهم برای شما پیشکش کنیم. سرمک، راندن. عربه، ماشین. براسه هر دوش یک معنا را دارند اما لفظش دیگر است. براسه. اینجا، براسه اینجا. orada orası. آنجا یعنی از ما و شما دور باشد میگیم که orada یا آنجا، دورتر از ما. و اگر نزدیک ما باشد، با ما نزدیکتر باشد، نه که در پیش ما نباشد، چی میگیم؟ شورده. آنجا یعنی نزدیک، دور نیست، نزدیکتر است. یعنی از ما دوره، از ما قدر دوری بدم نیست، نزدیکتر است. شورası. آنجا یعنی نزدیک. Neresi nerede. در کجا. Nerede, در کجا. Nerede, در کجا. Evde یا اینکه pazarda. Evde, در خانه. pazarda. دقت بتیم evde و pazarda اینا را در درس های آینده برای شما میفهمونیم که با خاطر چی در کلمه ایو بعد حرف د ای اومد، در کلمه پازر اومد. اینا را در آینده میفهمیم. pazarda در بازار. çok بسیار، az کم. seviyorum دوست میدارم. یعنی اگر ما و شما بخوایم که بگیم شما را خیلی دوست میدارم، میتونم بگم که sana çok seviyorum دوست میدارم. sevdim مثلا بگیم sana sevdim یا اینکه onu sevdim. یک نفر در پیش ما نیست، میگیم که onu sevdim یعنی او را دوست داشتم. sevdim دوست داشتم. onu او را یعنی seni تو را.
Sevdiğim kişi. Sevdiğim kişi. Nafare ki man دوستش می‌دارم یا اینکه دوستش داشتم. Sevdiğim kişi. نفره ki man دوستش داشتم یا اینکه دوستش می‌دارم. Sevdiğim kişi. Burası neresi? Burası neresi? اینجا کجاست؟ Burası neresi? Burası neresi? اینجا کجاست؟ İş yeri. İş yeri. İş yeri. جای کار است. برادر عزیز کلمه های ترکی را چند بار تکرار میکنم، 3 بار 4 بار تکرار میکنم تا اینکه در عقل شما بیاید، یعنی در زبان شما بیاید و برای شما آسان شود. Orası neresi? Onca kocast. Orası neresi? Onca kocast. Şurası şirket. Şurası şirket. Şurası şirket. چخیلی که ما گفتیم شرکت یک جای کار، یک زواده شرکت میگن ترکا. آنجا شرکت است. آنجا شرکت است. Kim bu bayan? این زن کیست؟ Kim bu bayan? Bayan گفته زن میگن. Kim؟ کی است؟ Bu، این. Kim bu bayan؟ Bu bayan mühendis. Bu bayan mühendis. در اینجا فراموش کنیم این کلمه را با زبان تاجیکیش نوشته بکنیم. یعنی خیلی که در چیزای پیشتر گذشت مهندس گفتم مهندس می شود. بو بیان یعنی این زن مهندس است. شو بی افندی kim? شو بی افندی kim? آن مرد کیست؟ آن مرد کیست؟ یک نفر در پیش ما باشد گفتیم ایران میگیم که بو افندی اگر از ما دور، یعنی دوری بد نباشد، دورتر باشد شو میگیم، اگر دور باشد او میگیم. شو erkek yani beyefendi ikinci. Şu erkek beyefendi ikinci. Yani ikinci gufta on mard dehqon ast. On mard dehqon ast. On mard dehqon ast. Neden o kadar soruyorsun? Neden o kadar soruyorsun? اگر یک نفر چخیلی که در دست های پیشتر گفتیم کلمه احترامی را استفاده بریم، soruyorsunuz می شود. بعد حرف نه او زمیاد. soruyorsunuz. چرا اینقدر میپرسید؟ چرا اینقدر میپرسید؟ چرا اینقدر میپرسید؟ Bilmek istiyorum. Bilmek istiyorum. İstiyorum میخواهم. Bilmek دانستن. Bilmek istiyorum. دانستن میخواهم. دانستن میخواهم. دانستن میخواهم. Arabanın şoförü var mı? Arabanın şoförü var mı? Arabanın şoförü var mı? ماشین راننده یعنی شوفیور دارد. ماشین راننده ما و شما هم راننده میتونیم بگیم هم شوفیور رو میگیم. به همون خاطر در این قوس شوفیور نوشتم. ماشین راننده یعنی شوفیور دارد. میپرسد به ترکی arabanın şoförü var mı? Bugün şirkette çok iş var. Bu in gün روز şirkette yani der şirket çok iş var yani kar ziyad است. Bugün
şirkette çok iş var. İmruz der şirket kor ziyad است. İmruz der şirket kor ziyad است. İşimi çok seviyorum. İşimi çok seviyorum. İşimi çok seviyorum. Koran yani kasbam رو خیلی دوست دارم. kasbam رو yani koram رو خیلی دوست دارم. Yani dost می‌دارم. دوست می‌دارم. او قدر چی ندارد. معناش هر دوش یک است. خیلی که ما و شما میدونیم. برادران عزیز، پیش از رمضان کاری ما خیلی زیاد بود، به همون خاطر نتونستیم برای شما یک نواره های درسی است یا که غیر درسی است برای شما پیشکش بکنیم. خیلی که من در همین جای تارت کردن و پخلوا کردن اینجوری کار میکنیم. به همون خاطر پیش از رمضان خیلی کار ما زیاد است، نتونستیم نوارهای برای شما دسترس بکنیم. انشاءالله امروز یک روز پیش از عید کاری ما خیلی آسان شد. Ben yarın işe geliyorum. Ben yarın işe geliyorum. من فردا یعنی پگاه به کار می آیم. şirkette bir sekreter arıyorum. Şirkette bir sekreter arıyorum. Şirkette bir sekreter arıyorum. Şirkete bir sekreter arıyorum. برای شرکت یعنی برای کارخانه، برای زواد یک sekreter یعنی کاتب میکوبم. sekreter با ما شما معلوم است sekreter چی معنی دارد. خیلی که ما به زبان روسی گپ میزنیم. sekreter یعنی کاتب میکوبم. Şirkete bir sekreter arıyorum. Dil bilgisi, gramatika. Dil bilgisi, gramatika. خب در اینجا برای ما و شما میفهموند که در کدام حالت ها چخیل ما و شما ترکی را میخوانیم و مینویسیم. شهیز زمیرleri جانشین‌های شخصی. شهیز گفته شخصی. زمیرleri جانشین‌های شخصی. خب yalın durum حالتی ساده. yalın durum حالتی ساده. مثلا من sen اینا را گذشته بودیم در درس‌های پیش. یکی در اینجا در این گراماتیکا ما شما رو میفهموند که در کدام حالت چخیل میگیم. من sen تو او وای چخیل گفتیم او می نویسیم او می خونیم. او وای biz ما siz شما. اگر دقت بتیم در یک چند ثانیه پس برای ما شما نتید که biz بعد حرف ز چی حرف ها می آید، چه خیلی خوانده می شود، معناش چی است. siz شما، onlar آنها. خب در اینجا برای ما شما چی میگه؟ حرف ای درومو. حرف ای چی رول بازی میکند، چی معنا دارد؟ یعنی حالتی را. حرف ای چی بوده است؟ حرفی را بوده است، یعنی حالتی را بازی میکند. بنی یعنی بنی ما رو. ben خیلی گذاشتیم ben
کلمه بن من، بنی مرو، سن تو، اما سنی حرف ای را که آوردیم چی شد؟ تو را شد. گراماتیک معنوش همیه که خیلی در کدام حرف در کدام حالت کدام حرف ماندی که کلمه معنوش چی می شود؟ اونو او رو، اونو او رو یعنی وای رو. بیزی، بیز یعنی ما، یک حرف آوردی چی می شود؟ معنوش دیگرگون می شود. بیزی ما رو. سیزی، سیزی شما رو، سیزی شما رو. onları, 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 onhoro, onları, onhoro. A, durumu, haleti ba. Hemi a ve چی معنی داشته است؟ حالتی با یعنی رولی با را باز میکرد است. بنا بینی چی بود؟ ما رو بده. وزی بنا با من، سنا با تو. سنی تو رو بود، سنا ای را گرفتیم ا را موندیم، سنا با تو می شود. اونو با او با وای. بیزه şimdi bizi بود، bizi ما şimdi bize کشید با ما. size sizi شما رو بود، size با شما. onlara با آنها، onlara با آنها کسانی که در پیش ما و شما نیستند، با آنها. د durumu همین در کدام کلمه ترکی که حرفی در آخرش حرف د و ای اومد چی خوانده می شود؟ حالتی در یعنی بنده، بنده در من، بنده در من. سنده، سنده در تو، سنده در تو. onda در او یعنی در وی. bizde، bizde در ما. sizde در شما، sizde در شما. onlarda، onlarda در آنها، onlarda در آنها. den، den durumu. هر کلمه den چی معنی داشته است؟ او را برای ما و شما میفهماند. den durumu حالتی از. den چی معنی داشته است؟ از معنی داشته است. benden، benden از من، benden از من. senden از تو، senden از تو. ondan، on او بود وای بود، ondan کشید از آن می شود. ondan از او، از آن. bizden از ما، bizden از ما. sizden از شما، sizden از شما. onlardan، onlardan، onlardan از آنها، onlardan از آنها. فعلها و اسمها، فعلها و اسمها. می، میره حالت حرف میره برای ما و شما نشون میده، تعریف میکند. گی پوشیدن، گی پوشیدن. حرف ای میره میاری تغییر میکنی میچسبونی چی میشود؟ گییم یعنی لباس.
گیم لباس. سچ انتخاب کردن. سچ سچ سچیم انتخابات. سچ انتخاب کردن. سچیم انتخابات. سچ یه معنای دیگر هم دارد. سچ یعنی انتخاب کن. خب ما را اینجا برای ما و شما حرفی که را من چی میکند؟ حرفی که دل سوراخ کردن. دل سوراخ کردن. فعل بود. این فعل است. دل سوراخ کردن. اسم شد. برای چی اسم می شود؟ دلیک. دلیک بعد حرف ل ایو که میاری می شود دلیک. سوراخ شد اسم. اول فعل برای ما و شما میگد ترا شانه کردن. این فعل است. ترا شانه کردن یعنی فعل یک انسان نام کشید اسم کشید ترک می شود. چخیلی که گفتیم یک حرف میاری میمونی معنوش دیگر می شود. ای او ا این حرف را برای ما و شما نشون میدید که در کدام حالت می شوند چی می شوند. گز گردش کردن. گز گردش کردن این فعل است. در این حال با یک معنی دیگر هم دارد که گز یعنی گردش بکن یعنی سیرگشت بکن. گزی گردش. گزی گردش. سار سار پرسیدن. سار بپرس. معنی دیگرش بپرس. سار بپرس پرسیدن. سارو بعد حرف ر او را آوردی. سارو. سارو می شود سوال. سوال شد اسم. اوجو. اوجو با بوغی کردن. با بوغی کردن. با بوغی کردن یعنی قرتق جاف کردن. باجو بوغی کننده. باجو بوغی کننده. با دوغی کردن میشد است. باجو دو یعنی بوغی کننده یعنی قرتق جاف کننده. ایجی. خب تعریف ایجی را برای ما و شما میفهماند. کورتر نجات یافتن. کورتر یعنی نجاتم بدهید. کورترن گفته نجات بدهید مرا. کورتریجی. کورتریجی نجات دهنده. کورتریجی نجات دهنده. ایش یا باریدن. یا باریدن. و خب حرف ایوشی را میاره چی بعد درجه معناش میشه چی؟ این اسم است. یایش باریش. یایش باریش. اوش. کلمه اوش چی را برای ما اوش میفهموند؟ داغ داغ گ موشک. داغ تولد کردن فعل است. تولد کردن. داوش زایش. داوش زایش.
کلمه اک در اینجا چی را میگه برای ما و شما؟ یت خوابیدن. یت میشه که خواب کن. یت خوابیدن. فعل. یتک تختی خواب. رخت خواب میگن بر یک زبان ایرانی. رخت خواب. یتک تختی خواب. دور ایستادن. دور یک نفر رفته است یا که یک کار کرده است میگه که دور بیست. دور ایستادن. دورک ایستگاه. ما با روسی را میتونیم بفهمیمش. ایستگاه یعنی دورک. استانوفکا ایستگاه دورک میگن. خب برادران عزیز و هموطنان گرامی قدر، این بود درس دهم ما. امیدوار هستم که درس برای شما پسند آمد و با دیگران درس روان کردنش فراموش نکنین و در زیر این درس فکرهاتون کمبودی های ما را یافتین نوشته بکنین. علل خصوص با زبان ترکی بنویسین که ما از این خیلی خوشحال میشیم که درس های ما را استفاده میکنن. خب در آخر یک بار دیگه شما را بر عید قربان تبریک و مبارکباد گفته و عمر درازی با برکت برای شما از درگاه الهی خواهان هستیم. برادران عزیز و گرامی قدر، در کانال ما آبونه شدن فراموش نکنین و زنگوله را زیر بکنین که از ویدیوهای ما یعنی استفاده کردن برای شما نصیب شود. زنگوله را زیر بکنین و کلاس لایک بمونین، فکرهاتون را بنویسین. خیلی خوشحال میشیم انشاءالله. خداوند مهربان هر یکی ما و شما را توفیق عمل کردن و به این درس ها از این درس ها فایده کردن برای ما و شما نصیب فرماید.